بکشن اینجا. همه اون هست که پشتن بزه دیوار. همراهان تلویزیون کانال جدید سلام، من رضا سرلک هستم و همراه همکارم آراد علیزاده برنامه دیگری از سری برنامه نبع اعدام رو تقدیم حضورتون میکنیم. در برنامه این هفته با مینا احدی هستیم که از طریق اسکایپ با ما همراه هستم و در مورد کمپین دستگیری قاضی تردست صحبت میکنیم. با ما همراه باشید. مینا احدی سلام، به برنامه ما خوش آمدید. خیلی ممنون، سلام عرض میکنم حضور شما و همکارانتون. خواهش میکنم. در ابتدا یک توضیحی در مورد سابقه این قاضی جنایتکار که صحبتش هست که در آلمان حضور پیدا کرده به بینندگان و ما ارائه بدید. ممنون. بله، حسن تردست قاضی جمهوری اسلامی ایران هست که طبق مصاحبه هایی که خودش هم کرده مثلا حداقل 1000 نفر رو به اعدام محکوم کرده و میگه 800 نفر از این 1000 نفر پای چوبه دار رفتن. یه قاضی جنایتکار حکومت اسلامی هست در این حال که دوندگی زیادی کرده برای اجرای حکم اعدام، مصاحبه های زیادی کرده در دفاع از دست و پا بریدن و چشم در آوردن و به صورت خیلی ایدئولوژیک و از ته دل به اصطلاح برای اجرای احکام اعدام این آدم کار کرده و به خصوص دو تا پرونده که خیلی سر و صدا کرد، یکیش بهنود شجاعی که وکیل بهنود آقای مصطفایی هم گفته در حالی که مثلا خیلی از هنرمندا و کسایی که میخواستن که این جوان و این پسر جوان که پایین 18 سال دست به یه جرمی زده بود از اعدام نجات بدن و حتی بحث وثیقه مطرح شده بود و خانواده مقتول هم آماده شده بود، این انقدر دوندگی کرد تا بهنود را پای چوبه دار برد و همینطور در مورد ریحانه جباری. بنابراین ما در مورد یک قاتل، یک کسی که مرتکب جنایت علیه بشریت شده داریم حرف میزنیم و موضوع سر این هست که این آدم کاشف به عمل آمده که بخش زیادی از خانوادهش در آلمان ساکن هستن، از جمله دخترش مریم تردست که ساکن شهر برلین هست و خواهرش، خواهرزادش و تمام ایل و تبارشون اومدن خارج زندگی میکنن و خودش بارها اومده و رفته. عکسای ما داریم، 2013 اینجا بوده، 2016، 2019 اینجا بوده و یه ایلاق قشلاق میکرده و الان خبر مبنی بر این هست که احتمالاً حتی ایران رو ترک کرده چون یه بخش از فامیلشون تو هلند، یه بخش تو اسلو دیده شده تو این کشورها و ما خبردار شدیم که احتمال زیاد در آلمان هست یا در اروپا و داریم تعقیب میکنیم، با دولت تماس گرفتیم، با وزارت امور خارجه، با پلیس برلین و سعی میکنیم اگر در این کشور هست اون رو دستگیر کنیم. بله، اشاره کردید به اینکه این کمپین دستگیری قاضی تردست به نحوی شروع شده و شما پیگیری های لازم رو انجام دادید و نامه‌نگاری ها صورت گرفته. من میخوام قبل از اینکه حالا سوال بعدی رو بپرسم ببینم که تا به حال به کجا پیش رفته و چه اطلاعاتی به دست اومده تا اینکه به سوال بعدی برسم و موضوعی و انتقادی شده بود که به این کمپین به اون هم بپردازیم. بله، تا به حال چیزی که شده اولا یک بمب خبری بزرگ منفجر شده و اونم اینه که یه قاضی اومده اینجا و همینطور که گفتم بچه هاش و ایل و تبارش اینجا ساکن هستن، حتی شرکت دارن و بحثایی را در مدیای اجتماعی در بین ایرانیان در داخل ایران یا در خارج از ایران دامن زده. همین بحث قدیمی که خودشون در ایران میکشن و بچه هاشون با پول خون مردم تو این کشورها دارن زندگی میکنن و اتفاقا عکسایی از همین اطرافیانش پخش شده که خب طبعا توی کشور آزاد دارن زندگی میکنن بدون حجاب، که ما هیچ به این یعنی خوشحالیم که بدون حجاب دارن اینجا رفت آمد میکنن، ولی نکته اصلی یا بحثی که الان توی مدیای اجتماعی مطرح شده همین هست که این خانم مثلا اینجا با پول پدرش یا به هر حال داره زندگیشو میکنه و هیچ وقتم اعلام نکرده که مثلا از پدری که 1000 نفر رو کشته فاصله میگیره
زندگیشو داره میکنه، ولی وقتی میره ایران حجاب سرش میکنه، توی برلین میره رأی میده به نفع جمهوری اسلامی و هر اتفاقی میفته با پرچم جمهوری اسلامی تو همین برلین یا جاهای دیگه همشون میرن تو خیابون و دفاع میکنن از اون حکومتی که اونجا داره زن رو به خاطر اینکه یه ذره حجابشو برده بالا 24 سال به زندان محکوم میکنه. بنابراین اینا بحثای خیلی مهمی هست که به نظر من داره مطرح میشه. یه بحث دیگه همین هست که تو ایران میکشن میان تو اروپا تفریح میکنن. حتی رسانه های آلمانی تا حدی که خبردار شدن یا در مورد شاهرودی و غیره نوشتن که این چه وضعیتیه که میره اونجا خون میریزه میاد اینجا تفریحاتش انجام میده. الان ما چیزی که انجام دادیم اینه که آقای فولکر بک که یک نماینده پارلمان، نماینده قبلی پارلمان آلمان، از اعضای حزب سبز هستن، یه دادخواست یا ادعانامه نوشتن، شکایت کردیم و من با اسم من و ایشون که برای دادستان آلمان رفته و برای بسیاری از مقامات، وزرات، به خصوص در برلین به خاطر اینکه دخترش اونجا هست، فوکوس ما روی برلین هست، برای مطبوعات و برای پلیس برلین رفته، ما اعلام جرم کردیم علیه این آدم. در این حال چیز دیگه که به نظر من اتفاق افتاده اونه که در داخل ایران رسانه های جمهوری اسلامی راجبش نوشتن. این جالبه، رسانه ها در داخل گفتن که به خاطر سفر یک قاضی به خارج، نگفتن نرفته، نگفتن الان ایرانه، نرفتن سراغش، نرفتن دم در خونش، باهاش مصاحبه نکردن، اینو پخش کردن که خیلی خیلی از رسانه ها این رو منعکس کردن. در این حال یه بحث در داخل ایران و در خود رسانه های جمهوری اسلامی مطرح شده با اونم آقازاده ها و اینکه اونجا نوشته که میرن خارج علیه پدراشون میشن، علیه حکومت اسلامی میشن، و به نظر من آب در لانه مورچگان انداخته این کمپین تا حالا. بله، ممنون مینا احدی. سوال بعد یکی از سوالهای مهم هستش که یک انتقادی شده به این روشی که شما در پیش گرفتید و البته مطمئناً دستاورده خیلی مهمی داشته، همچنین توی موارد پیشین مثل همونطور که اشاره کردید، مثل قاضی منصوری یا شاهرودی، موارد مختلف بود در کشورهای مختلف، مثل موردی که در سوئد اتفاق افتاد و حمید نوری دستگیر شد. انتقاد این هستش که این روش و این نوع برخورد با افرادی که جنایتکار هستن و به خارج از کشور میان، این جار و جنجال باعث میشه که اونا فرار کنند و نشه که این افراد رو دستگیر کرد. من میخوام که اولا در مرحله اول این تفاوت رو قائل بشیم، ببینیم که تفاوت چی هستش در کشورهای مختلفی که میان، کشورهای مختلف اروپایی، و تفاوت در پرونده های این افراد هست به چه شکل هست، و آیا از نظر شما این انتقاد وارد هست یا خیر؟ خب تا اونجایی که به بحث برمیگرده، بحث بر محور دستگیری حمید نوری و یعنی سه مورد ما در آلمان داشتیم، شاهرودی، همونطور که شما گفتید منصوری و حسن تردست، و در این حال حمید نوری. اینا نه، یعنی این دوتا حرکت نه به صورت علیه همدیگه هستن، بیشتر مکمل همدیگه هستن، و وقتی که مثلا مردم ایران دارن نگاه میکنن میبینن یک مورد حمید نوری توی فرودگاه دستگیر شد که به نظر من این یه شاهکار بود به خاطر اینکه از قبل بررسی شده بود مسیرها و یه کار بزرگ به اصطلاح تحقیقی تجسسی پلیسی اتفاق افتاده بود و از قبل مدارک و اینا آماده شده بود، با دادستان صحبت شده بود. یه چیز خیلی جالب به نظر من، یه جفت شیش که اپوزیسیون آورد و اونجا اون آدم دستگیر شد. ولی من به عنوان کسی که سه تا کمپین رو توش به اصطلاح خیلی فعال بودم، میخوام در این حال این رو توضیح بدم که این کارهایی که الان مثلا در رابطه با شاهرودی فرضاً اتفاق افتاد اینطوری بود که همین آقای فولکر بک خبردار شده بود از حضور شاهرودی توی بیمارستان دکتر سمیعی، شکایت کرده بود و بعداً از طریق رسانه ها و از طریق روزنامه بیلد و خانم آنت شیپمن با من تماس گرفتن و گفتن خب تو ایرانی شناخته شده، تو آلمان هستی، اپوزیسیون اینا، این قسمت فارسی شو خودت به عهده بگیر و این کارا رو پیش ببریم. یه کمپین شد و نکته این بود که اومده بود اینجا و مثلا معالجه میکرد با دکتر سمی، یه بحث خیلی زیادی رو دامن زد این مسئله، یعنی علنی شدنش، و در این حال از ایران خیلی شکایت کرده. یه نکته رو میخوام اینجا توضیح بدم. یکم، ده ها حداقل اگه نگم صد ها مقام جمهوری اسلامی توی اروپا سال هاست دارن رفت آمد میکنن، کانادا میرن، بعضی هاشون خودشون رو قایم کردن، و اینطوری نمیشه گفت که ساکت باشیم ساکت باشیم که یک مورد یا دو مورد تازه، معلوم نیست که دوباره موردی مثل حمید نوری اتفاق بیفته. پس من حرفم اینه که با همین سر و صدا و جنجالی که به پا میکنیم، ایها الناس، اگه خبردار شدید فلان جا یکی اومد، به هر طریقه اگه میتونید مخفیانه با کسایی، با ماها، با نمیدونم اونایی که این کارا را کردن تماس بگیرید، پرونده تشکیل بدیم، دستگیرشون کنیم. اگه خبر پخش شد به هر طریقی،
بازم باید سر و صدا کرد، باید رفت سراغ پلیس و این رو دستگیر کرد. یه نکته در این حال خیلی زیاد ترسیدم مهمه، اونم اینه که اینطوری نیست راحت شما سوت بزنید دولت بیاد اینو بگیره. تو آلمان ما در رابطه با شاهرودی دیدیم، با وجود اینکه شکایت شد، ده ها شکایت، با وجود اینکه همه چیز روشن بود و اینم مردم بهتره بدونن که مثلا حدود 4-5 ساله که این به اصطلاح قانونی اومده که یکی تو ایران جنایت کنه میشه تو آلمان دستگیرش کرد، قبلا این قانون نبود، یعنی قانونش هم بود و همه چیز بود، ولی دولت آلمان کمک کرد که شاهرودی فرار کنه. بنابراین یه بخش دیگه کار ما اتفاقا کار علنی اجتماعی و اعمال فشار به دولت هست. درسته که دادستان مستقله، ولی همین آقای دادستان مستقل آلمان شاهرودی رو انقدر پرونده رو کش داد که فراریش دادن. بنابراین کار علنی کردن، مردم رو به هیجان در آوردن، تشویقشون کردن که بیایید شکایت کنید و در این حال روی افکار عمومی دولت ها فشار آوردن، یعنی مثلا آلمان با رسانه ها صحبت کردن، همه اینا به نظر من یک کار خیلی خیلی مهمه. و دوستانی که یک مورد حمید نوری رو دستگیر کردن و تا حدودی منفی راجع به این حرکت هایی که تو آلمان اتفاق افتاده و من یکی از مثلا دستاندرکارانش بودم صحبت میکنم، به نظر من اشتباه میکنن. من جواب اونا رو هم دادم، ما نه رقیب هم دیگه هستیم نه هیچی، با هم داریم کار میکنیم. خیلی خوبه، خیلی خوبه مخفیانه دستگیر بشن، ولی وقتی یه خبری هم علنی شد خیلی خوبه علنی راجبش صحبت بشه. این آموزش داره، این فشار رو افکار عمومی داره، این فشار رو جمهوری اسلامی داره. اصلا هدف ما اینه که بترسن و نیان خارج، اینطوری نیست که مثلا بگیم ای وای وای نترسیدن نیومدن. در این حال دارم به همون دوستان میگم ده ها نفرشون میان و میرن، کسی خبردار نمیشه. بله درسته، به مورد خوبی اشاره کردید و حتی یک موردی هم که اشاره کردید و جای صحبت بسیار داره، این که چطور دولت آلمان داره همکاری میکنه با علم به این که این جنایت ها صورت گرفته. همه ما میدونیم دلیلش به چه شکله، اما اگر خیلی واضح بخوایم چند دلیل معلوم و مهم رو مطرح بکنیم، چه دلیل شما مطرح میکنیم میرا هدی؟ با اینکه دولت آلمان یا دولت دیگه میدونن که این قاضی ها یا افراد دیگه مسئولین دیگر جمهوری اسلامی جنایتکار هستن، به راحتی بهشون اجازه ورود میدن، اجازه به تجارت های حالا از کوچیک تا بزرگ رو میدن و موارد دیگه. درسته، به نظر من اینم یه بحث خیلی مهمه. یعنی ما الان همین الان دنبال این قاضی میگردیم، یه سوال اصلی توی شبکه های اجتماعی هم همینه، چطوری بهشون اجازه میدید بیان؟ چطوری به منصوری اجازه دادید اومده بود آلمان؟ همون موقع منصوری هم علنی شد، دولت آلمان به ما جواب نمیده، یک هفته طولش داد و آخرش هم نگفت که منصوری اینجاست. خود منصوری یه دونه ویدیو پخش کرد و معلوم شد که اینجاست و بعد خب کل داستان را همه میدونن. بنابراین مسئله اصلی به نظر من همینه که دولت‌های اروپایی، دولت آلمان با جمهوری اسلامی داد و ستد میکنه، میدونه آدم میکشن، هیچی نمیگه، چشمش رو بسته، روابط اقتصادی و سیاسیش رو ادامه میده و تا اونجایی که به تجربه من برمیگرده در مورد شاهرودی دولت آلمان همکاری کرد، کمک کرد. پلیس آلمان شاهرودی رو از بیمارستان دکتر سمیعی با معیت پلیس آلمان آوردنش فرودگاه هامبورگ و پروازش دادن. یا در مورد منصوری خیلی ها شکایت کردن، حتی مثلا خبرنگاران بیمارس خیلی خیلی مهمن، شکایت کردن، هی شکایتشون رو تاکید کردن روش. من هم علیه منصوری شکایت کرده بودم و وقتی با دادستان صحبت کردیم همش طولش میداد. یعنی من میخوام اینجا بگم که اینطوریه که مستقل دادستان، ولی تا حدود زیادی سیاست عمومی دولت تأثیر داره و یکی از کارهای ما اتفاقا باید این باشه که دولت‌ها رو تحت فشار قرار بدیم و اینم از طریق رسانه‌ها پیش میاد. مثلا وقتی در مورد شاهرودی روزنامه بزرگ زد که قاتل جوانای ایران فرار کرد، نمیدونم جنایت علیه بشریت کرده، چرا دستگیر نمی‌کنید، اینا به نظر من خیلی تأثیر داره تو کار ما. یه بار دیگه میخوام تاکید کنم روی اینکه این کاری که ما می‌کنیم جنجال نیست، یه کار اجتماعی سیاسی و مردم دارن توش دخالت می‌کنن. در مورد شاهرودی واقعا صدها نفر با من صحبت کردن، شکایت کردن. شکایت نامه من شامل شکایت ده ها نفر از ایران بود، از جمله خانواده که 3 تا پسرشون رو اعدام کرده بودن، عکس اعدام‌های علنی رو برام فرستاده بودن، برای دادستان فرستادم. اینا به نظر من همش خیلی مهمه، مردم دخیل و سهیم بشن و در این حال همونطور که گفتم دولت آلمان تا همین حالش کنار اومده و خودش یکی از مشکلات ما هست. بله، من یک سوال دیگه میپرسم و برنامه رو خاتمه میدیم. اینا هدی، صحبت از شکایت شد، آیا مادر ریحان جباری و وکیل بهنود شجاعی و ریحان جباری آیا شکایتی رو تنظیم کردن و ارائه دادن یا خیر؟
تا اونجا که من خبر دارم تنها شکایتی که علنی رسما مطرح شده همه شکایت آقای فولکربک و من هست، ولی در این حال یعنی این شامل تمام اسناد و مدارک ایران و غیره و غیره هست که برای دادستان رفته. خانم شعله پاکروان میخواست شکایت کنه و فکر میکنم که شکایت نامه ایشون هم حاضر هست، نمیدونم هنوز دست دادستان رسیده یا نه. ولی الان مسئله اصلی ما این هست که اگر دولت آلمان تایید کنه که در چارچوب این کشور هست، همه این شکایت ها ارسال خواهند شد و حتی ما توی نامه‌ای که برای دادستان نوشتیم گفتیم که آقای مصطفی وکیل بوده و اگر پرونده جلو بره آقای مصطفی رو دعوت خواهیم کرد که بیاد اینجا و خودشون شهادت بدن. بله ممنون. آیا مورد دیگه‌ای هستش که بهش اشاره نشده باشه که شما بخواید اشاره کنید میران هدی؟ نه، فقط اینو یه بار دیگه میخوام بگم که این نوع اتفاقات مهمه و بخشی از جنبش دادخواهی در ایرانه. ببینید اینا آدم کشتن، هیچ خانواده ای نیست که عزیزی رو از دست نداده باشن و الان میدونم جمهوری اسلامی کماکان میکشه و مشکلات خیلی زیادی در داخل ایران هست، ولی در خارج از ایران میشه شکایت کرد، میشه این فضا رو ایجاد کرد. اگه همسایه شما کسی هست که پسر یه آخونده یا نمیدونم کسیه که از ایران اومده و طرف میاد اینجا، حتما خبر بدید. اینا مسائل مهمی هستن. در این حال خانواده که عزیزانشون رو از دست دادن شکایت کنن، ما الان در سطح بین المللی این امکانات رو داریم، از طریق همین وکلا، از طریق آدم های مثل آقای فولکربک یا کسای دیگه میشه شکایت کرد. مادرایی که بچه هاشون رو از دست دادن، باید کاری بکنیم این جنبش دادخواهی واقعا جلو بره و باید کاری بکنیم که دادگاه هایی در سراسر دنیا تشکیل بشه. مقامات جمهوری اسلامی اونایی که سفر میکنن و دست پلیس میافتن، پای به اصطلاح میز محاکمه کشونده بشن. خیلی ممنون از فرصتی که در اختیارم گذاشت. خواهش می‌کنم. حتما همینطور است. ممنون که با ما همراه بودید میران هدی عزیز. همچنین از شما بینندگان گرامی تلویزیون کانال جدید و برنامه نبع دام سپاسگزارم که تا این لحظه با ما همراه بودید. تا برنامه بعد، روز روزگار خوش. چه چیزی به برداشت؟ من خودم بازی اون خونده هم برای چه چیزی نمیداریم بکشن اینجا.